سلام به کل ملت. امید است که جور و ساعت سلامت باشیم. دوستان عزیز خوش آمدین به یک از ولاگ دیو چنل افغان فابلی ولاگ. بیننده عزیز، امروز من یک فیصله بزرگ رو میخوایم با شما شریک بسازم و فیصله ای است که من مریم را امروز اعلام میتم. اگر مریم راضی باشه به این گپ من اعلام میتم. این فیصله هر دوی ما کردیم. خب باز خود سعی کنین که چی میشه چی نمیشه. بابا چرا خنده میگیرید؟ سریعست تو باید گریان بکنید این گپ. شروع گریان بکنم، خوشحال هستم. دوستان عزیز، امروز ما میخواهیم برای اولین بار یک کامera مخفی سر مریم برم. کامera مخفی از این قرار است که من یکی از دوستایی که داخل تیک تاک هم دوست بودیم و یعنی خیلی وقت است، یعنی همراه ما تقریبا بسیار وقت میشه داخل تیک تاک فرند است، گیفتینگ میکده و مریم جان هم میشناسم، دوست مریم جان هم هست. من زیاد دوست دارم، زیاد دوست داره، به حد و به اندازه دوست داره. مرا فالو امروز سعی میکنیم که من دوست دارم خب یک معلوم میشه. معلوم میشه. در اینستاگرام از من فالو گرفت به خاطر مریم، از مریم فالو گرفت، یعنی ما هم فالو کردیمش، مریم هم فالو کرده، داخل تیک تاک هم فالوش داریم و میگه که هر وقت پاکستان آمدم حتما شما دو تا زوجه میبینم و خیلی خیلی مریم جان دوست داره. یک دفعه مریم قار کرده بود از او، همیشه به داخل تیک تاک میاد زیر کامنت ها نوشته میگن مبین مریم از من خفه است، چرا خفه است، او را بگو خفه نباشه. خلاصه یعنی مریم جان خیلی زیاد دوست داره دیگه. ما اینال بر از اون دختره زنگ میزنم و میگم که مریم مرا کلی مرا خراب میکنه، زیاد اعصاب مرا خراب میکنه، مرا نمیمونه سنوکر برم، مرا نمیمونه یگان تفریح بکنم. تو دختر هستی، تو دختر هستی، تو احساس میکنی تو یک مشوره بر ما بده، یک سعی کنیم چی مشوره میخواه و بتا چی ای رقم بابا ما خو کل سوچ کردم، ما خود تنگ شدم بس از به این زن مرا دل نمیشه، بس به این رقم خب بریم دوستان. ما کوشش میکنم من اصلا خنده نگیره، چون که یعنی کماک گریانم بکن گریان خب اگر سیریس نمیشه نه بس گریان شروع کنم. صحیح باش سعی کنم. بگو فامیلم نیست، فامیلم مرا جدا کرده، بس است دیگه زندگی تباه شده، ایرش بس گریان شروع کنم. اوکی سعی کنم. میتونم دوستان عزیز یا نه؟ خب 1 2 3 شروع. ما ایران نزدیک میمونم صدا رو شما بشنوین. هلو سلام، خوبی؟ سلامت؟ سلام، خوبی موبی جان؟ بخیر صحتمند؟ تشکر، سلامت باشی، زنده باشی. تشکر. کجا هستی؟ سلامت هستم خانم مریم جان. خوب است؟ تبریک باشه. چی تبریک باشه؟ فقط چی بخیر. روی خوب، تشکر، سلامت باشی. تنها هستی؟ کجا هستی؟ در خانه تنها هستی؟ فعلا تنها هستم. خیرتی است؟ ها شکر، خیرت خو نیست. خب چی بگویم، نخواستم خودت یک دختر هستی، دیگه دخترها را میشناسی، درک میکنی و نخواد یک بچه را تو بتونی درک بکنی دیگه. ولی من میخوایم راز دل بگویم، مثل منایس یک دوست میخوایم چند کلمه گپ بزنم. دل من پر است. من نمیفهم کل دخترها همو تو هست یا مشوره ما به خاطر نمی است که من بفهم که کل دخترها همو تو هست یا نه تنها خانم همو تو هست یا دخترهای پاکستانی تو هست. من خودت خوب آرزی نکردی نه؟ نه نکردیم. خب شاید تجربه نداریم، ولی ما از روزی که آرزی کردیم تال مرا مثلا من هیچ چیز حق ندارم. من یک ولاگ پست کرده بودم نه یک چند روز پیش دیده بودیم، چون بخاطر همی که دخترای پاکستانی چی فواید داره اگه همراهش عروسی کنی، با چی نقصا داره. کلش نمینا راست بود، اما نقصاش کلش راست بود. باز مریم مرا زیر مثلا زیاد به ما گپ زد و زیاد یعنی
زیاد یعنی جر بحث معمول شد، با سبایش مجبور شدم کل گپا را یعنی درست بکنم، صحیح بکنم. دیگه مشوره ما از خودت همی است که ما چی کنم. ما یعنی نفهمیدم خودت چی گفتی؟ ما گفتم ما چی کنم، به نظر چی کنم. ما همراه ما تصمیم دارم نه تو یک عروسی دیگه بکنم خلاصه. حالا نه مریم جان که از زمان حاملگی که است هر گپ میشه. حالا خود تجربه نداری یعنی از قابلگی خوانده. قابلگی خوانده. هورمونا که است چین میشه، نمیفهمن با یک طفل به شکمشان چی میکنن، بزرگ میکنه، بسیار برشان مشکل است دیگه. پس اول باری بسیار سخت است. نه او گپ نیست مون جان، او گپ نیست. گپی است که پیش از پیش از عروسیام همراه ما بسیار جر و بساط داشت، هم عروسیام کردیم بسیار جر و بساط داشت. حال خو اونقدر زیاد اول خو زیاد بود. حال خو یعنی ما فکر که چقدر وقت از در خانه هستم، نه پاسپورت نه ویزا قید هستم. مرا کمک خب مثلا بان همراه خود بیادرش خب ما کم از کم بانک ما یک جای برم تفریح یا فوتبال کنم یا یعنی یک زندانی وارد شدیم. میفهمی؟ ما چون من نمیفهمم. ما کارام زیاد از دوست داشتن از میشه مریم زیاد دوست داشته باشه صد گیری کن. نه اینم متوجه باش تو زیاد دوست والا زیاد پیش اینال خودت ما چی بگویم. ما میخوایم بیایم بگریزم افغانستان بیایم. ما بیا از اینجا پاسپورت ویزا ندارم، فهمیدی؟ میخوایم بیایم افغانستان بیایم. یعنی نظر خودت چی است؟ دخترای پاکستان هم یک رقم است مثل دخترای افغانی است یا کل دخترای دنیا یک رقم است؟ من نمیفهم. ما خواهم اینجا بیخی خسته شدیم، بیخی به بینی رسیدیم گفتیم یگان تا یعنی واقعتش ما همراه خودت دیگه پاره میزنم. ما اصلا نمیخوایم به تشویش کس را بکنم. یعنی خودت مثل منایس یک دوست چقدر وقت است ما شما همراه مریم جان هم دوست هستی. یعنی میخواستم یک مشوره بگیرم افغانستان بیایم بازوجا برای یک دختر افغانی عروسی بکنم. یعنی همه دخترها باز هم تو هست یا نمیفهم چی بگویم. نه دیگه اون گپا نیست. خود چی است مریم جانم دیگه درک بکن. مریم جان گفته بیا افغانستان آجا دارستانی بیا خود افغانستان باشم من، در افغانستان باشم من یا در پاکستان باشم، هر دوش یکی است. اونجا هم باشم مرا اذیت میکنه. نه نمیکنه سنخات مریم جان یک دختر باشه شیش فامیلا میشه سرگل دختر است. شما خواهمو در سوشال میدیا دیده قضاوت میکنین ولی ما میفهمم زندگی میفهمم. این زندگی بدون مشکلات اولش نمیشه. سایکو زندگی مشترک هست که مشکلات خو هر کس داره ولی مشکلات خلاصی هم داره. از مایش خلاصی هر روز امروز روز ما مثلا دیروز ما همو جنگ و جنجال، امروز ما در سوشال میدیا میام یک 4 دقیقه بازور میخندم. اما سوشال میدیا هم ویدیو اینا خلاص میشه میشینم در ادیتینگ. من تو در ادیتینگ نمیمونه، ادیتینگ میکنم تو 24 ساعت موبایل مصروف هستی. خیلی چی کنم در داخل خانه؟ خلاصه ما چی میگه ما خو اینجا فامیلم از فامیلم مرا جدا کرده خبر داری. فامیلم نیست که با بیشونم امرایش راضی دل بکنم که خودشم خو نمیتونم این گپارا راضی. یعنی باز خو جنگ کلان میشه دیگه. یعنی خودت هستی که یک مثل منایس یک دوست گفتم باشه مشوره بکنم دیگه. ما امرای فامیلم یگان وقت به تماس می باشم ولی نمیخوایم اونا رو به تشویش کنم چون فامیل از زیاد به دل میگیرن میگه پا. خلاصه بخشش باشه خودتم ما اذیت کردم. یعنی به دل کدام گپ نرسیده باشه. مثل به حیث دوست امرای مراز دل کردی این بر ما بسیار مهم است. مبین جان زنده باشی. تشکر مریم جانم دیگه خیر از این روزا میگذره. روزای خوب دراز تشویش نکو. یک نیلیگک بخیر شد واسه انشالله جور میشه. سایکو مون ما واقعیتش برات بگویم نمیالا ما جنگ کردیم. فکر کو که ما
ما سرزن خود یعنی چی میگه در زندگی یعنی هیچ فکرش نمیکردم که من سرزن خود دست خود بالا میکنم، ولی من مجبور کرد. زدم بسیار زدمش. بیادرش آمد در خانه دید حالتش، میگه من نمیرم. خلاصه من به زور گفتم میره ببر، گفتم میکشم امشب دیگه. بیادرش واقعا آدم اعصابش خراب میباشه. خودت هم شاید به زندگی تجربه کرده باشی، اعصاب آدم خراب میباشه نمیفهمه دیگه. نه ما خود دو دستش یعنی انسان که چی میگه او گپت صحیح است بود، او گپت صحیح است، ولی واقعا صبر ما لبریز شده بود. ما خودش حال فعلا خانه مادرش است دیگه. این میال ما به خاطر میتونم امرای خودت گپ بزنم دیگه. اگه نه ما تو هم نخواد غیر از دم داخل تیک تاک یگان وقت میای گفت میزنی یا یگان وقت اونجا گپ میزنی و گپا، غیر از اونجا ما امرای خودت در اینستاگرام هم داره گپ نزدیم دیگه. ما تعجب کردم گفتم زنگ میزنم گفتم خیرت باشه. یعنی وقت اگر زنده باشی، وقت اگر گرفته باشه معذرت، ولی به من مشوره ندادی ما چی کنم. من مشوره دارم، گفتم زندگی است، مشکلات خود داره. این روزایی که جنگ میکنین هرچی میکنین اینا میگذره. یک روزای خوبی دراز که میشه. این روزا بخیراتتان داره، روزای خوب. یک بخیر منتظر باشین یک به دنیا بیایه. باز مریم جان سعی چه خبر تغییر میکنه، چون فعلا من گفتم اون که به دنیا بیایه با بینتون یک محبت جدید میایه. خب یعنی من فکر کو تصمیم دارم 99% اعلام کنم، یا اگر مثلا اگر با گپ خودت ما اگر بکنم، فرض که با گپ خودت هم بکنم، ولی من یک تصمیم دارم که یک زن دیگه هم بگیرم و هم زن افغانی باشه دیگه. حق داره. ما چون حال خودت دختر هستی یعنی درک نمیکنی یک بچه، ما از داست شریعت حق داریم 4 تا زن. اگه یک زن اونم فکر کو به قانون حق داریم. اگر زنت راضی نیستی یا زنت مثلا جنگ و جنجال اینا میکنه، میتونی یک زن دیگه بگیری. اگه زنت خوب بود به گپت میکرد همه چیز فیکس بود دیگه، زن حق نداری. خلاصه من اینا خود حقدار میبینم که زن دوم بگیرم و او را من میخوایم این دفعه افغانی بگیرم. اگر می بخیر دیگه به دنیا بیایه، اگر خوی مثلا مریم جان تبدیل نشد با سعید با حق به جانب هستی. من فعلا نمیتونم یک زن عامله را بگویم نه او مشکل دفاعست و سر از او پرتون، چون فعلا عامله دار است. ما درس چه خوانده میفهمم ما تغییر کرد جنگ میکنن دوام میکنن، چون اولش زن بیادر خودم هسته که وقتی که عامله دار باشه این امرای بیادر صحیح رفتار نمیکنه. تجربه بیادر رو باید بگیم. اما تو هست فقط منتظر نگاه باشین بخیر که به دنیا بیایه، قندولک بخیر که خیرش باز ببینین که محبت جدید در بینتان میایه. بخیر مطمئن باش. بخیر تو روزا یادت میره. خب تشکر. خدا کنه کل دخترای افغانستان هم تاثیر کرده باشه بفهمن گپ در کجاست و پسرای افغانستان هم کلش تاثیر کرده باشه که بفهمه همراه خانومش جنگ نکنه دیگه. این نمیگه یک ویدیو ثبت داشتیم ما فهمیدیم اون कैमरा नहीं तो भी सदा से ज़ाप में शा कैमरा इस तरह पकड़ो वॉइस जो है ना यहाँ से रिकॉर्ड होता है خو بعد اگه نمیشه ویدیو را گرفتیم به اجازه اگه اجازت بدی ما نشر میکنیم. نه خب بازم یک گپ حالی باز جنگ شده. خب باز جنگ شد باز مو نرما جنگ شد. چرا باز کار شدی؟ مریم ما یه فکر مکمل پشتیگیری تو را کردیم. یک جای صحیح گپ نزدی، چون گفتی که اگر باز صحیح نشده باز حقدار است زن. تو اینا گفتیم تو صحیح هستی. نه مطمئن هستم مریم، من مطمئن بودم دیگه یک گپ زدم. تو گفتی نگاه به دنیا بیایه با سایکو پیش از نگاه تو اینا که میره بگو خوش هستی نیستی امی قسمت تو از گذاره کن. میفهم الیف با خدا مادر جان ما میگه پسد ما واقعتش به برنامه باربود موزیکم با خدا قسم خبر نداشت مادر جان که ما زنگ میزنیم. زنگ زد گفت که وقت آبلگی خانوما تغییر میکنم، ولی ما مریم یعنی حالا که مادر است مادر شده
واقعا خیلی مهربانتر، خیلی خوش اخلاقتر نسبت به اولا شده. یعنی خیلی تغییرات بهتر شده. حتی من اصلا از روزی که مریم جان مادر شده تا من احساس نمیکنم که من ازش تنگ شده باشم یا مرا کدام گپ زشت توی گپا زده باشه. یا پاره که زدی من بیخی تعجب کردم تو دختر قنداره چطوری گپا میزنه. یک دفعه دفعه که مامان میدون نگیره گفتم نه ویدیو سر من میگه من کی هستم سر من ویدیو بگیرم. گفتم نه گفتم کدام باش گفتم از خاطر همون شاید میام باشه کسی نبود همه زنگ زدن. خب مقصد اینمی ویدیو را اگه اجازه بدی باز من نشر میکنم. اجازه گپ نیست. صحیح است. اینستاگرام تام به دوستان نشان بدم یا نه؟ خب این هم دوستا اینستاگرامش است، الیف است، خیلی دختر گلی است. با فعلا به افغانستان است دیگه بسیار دوست نزدیک مریم جان است که زیاد خفه می باشن بین یکی دیگه. جنگی می باشه. دخترم یادتا را داره. دیگه امروز خواستم پرسان کنم، یعنی تجربه کنم یک دختر افغانر که ببینم چقدر سطح دانشش بالاست، چقدر سطح فهمیدگیش بالاست. نام خودت یکی از دانشمندای افغانستان برآمدی. قربانتان، سلامت باشید. خواهش میکنم. همیشه همون خوش خندان باشید. زنده باشید. کنار هم خوشبخت باشید. سلامتی. اینمیجا مد نمیفهم امی ویدیو چقدر بازدید میگیره. امی هزارها نفر تقریبا هست که این ویدیو رو ببینه و دوستا اگه چیز گفتنی داری بگو. دیگه دوستای عزیز همیشه موفق سربلند باشین. افغانستان را حمایت بکنین. ویدیوهای زیادتر بسیار مقبول است. ویدیوهایش مرا واقعا خوشم میاد و دیگه این دو زوج هیچ وقت تنها نمانین. زنده باشید. این دو زوج که هستن دیگه یکی از چی بگویم افغانستان نمونه هایشان است که دو پاکستان ویدیو میمانند و بسیار از ویدیوهایشان بسیار بعض چیزها را ما میاموزیم دیگه. همیش مبین جان موفق باشی دیگه. منم فالو بکنیم. ما با این هم منتظر بودم. الیف هم دوستا فالو بکنیم. نام اینستاگرامش هم براتون حتما میمونم. ولاگای خوبش میگیره. ولاگای روزانه میشه گفت دیگه. نام خدا ولاگای مزار جان است، رستوران، یعنی اکتیویتی داره داخل سوشال میدیا. دیگه حتما فالوش بکنین. تشکر الیف جان، سر حال و همیشه موفق باشی دیگه. فعلا از ما و شما خدا نگهدار. اوکی. باز هر چی گفتنی داری و مریم جان بگو باز. سعید ما مریم باز گپ میذاریم شخصی. بخیر باشی. خدا نگهدار. خداحافظ. خب دوستا من نمیفهم 14 دقیقه 58 ثانیه ما گپ زدیم و واقعا به خدا قسم است موازی دخترک بود هم، یعنی چیز نبود که من پیش از این بگویم که من برات زنگ میزنم میگه پاره میزنم باز تو اکتینگ بکنی تو بکنی مشوره رو بده. نه به خدا قسم است. یعنی بار اول من با اینستاگرام با او تماس گرفتم. در تیک تاک گاهی وقتا من قسم گفتم دوست شدی و اونجا گیفت میزد و سلام علیک بینه، یعنی ما چند 5 6 تا 9 تا دوستا یک جا میشدیم گیم میزدیم با هم. باز از دوستا یکیش امی الیف جان بود که فعلا مزار شریف است، ولاگای میسازه داخل اینستاگرام. دیگه دیدین دیگه مشورهش اینی یک پرانک بود با یکی از دختر خانمای افغانستان ما که ماشاءالله کامیاب شد. از نظر مریم جان کامیاب شد. اگر نه دخترای هست که گفتی مریم میگه الاغو گمش کو پاکستانی هست چی میکنی بیا افغانستان قزان پیدا شد. خلاصه تشکر بازم از الیف جان، از شما دوستان که عزیز طال منتظر طال برنامه را تماشا کردین. حالی یک دیگه چند رقم برنامه شده؟ یک رقم برنامه شده. یک دو رقم دیگه هم به اسنپ چت میکنه. اسنپ چت؟ خب دوستا مریم جان میگه که او دیگه رقم میگن و این رقم میکنیم که این خب خاطر ما شده نه؟ او خاطر تو میکنیم که مبین بیمار شده. خب خیلی میکنیم به اسنپ چت. من یک چند تا دوست دارم زنگ میزنیم میگم مرا خدای نخواسته سرطان گرفته با پیسه لازم دارم، سعی کنیم که کمک میکنن یا نمیکنن و ها دیگه. یکی دیگهش با زنگ میزنیم میگم ما تکر کردیم پیسه با کار دارم، سعی کنم
کمک میکنه یا نمیکنه. خیلی بریم به طرف اسنپ چت و من زنگ بزنم که کی حاضر میشه به ما کمک بکنه و چقدر کمک خواهد کرد. خب لالا رحمان یک چیز هست بروم هم نمیشه ما چون بگم یا نگم. بگو برادر بگو. یک پیسه افغانی ما دوستا را کلش گفتیم 5,000 پیسه افغانی قرار است جمع کنیم از کلگی که نمی مرض به خیر خوشی تداوی کنیم. دیگه اینمی خودت نفر فکر کن 19 یا 20 هستی اونا قبول کردن. من نمیفهم خودتان چی رای دارین چی نظر دارین به مورد که اینمی مرض ما یک هفته میشه ما خبر نداشتم. دیگه امروز پیش دکتر که رفتیم امارای اینا کرد گفت اینمی مرض داری دیگه اگه زود علاج بکنی علاج داره اگه نه مشکل است. والا لالا جان اگر راستی مریضی داشته باشی و راستی مریض باشی دیگه پنجی که آدم هر زفت که واسه توان داشته باشه کمک بینید با وطن خود. حالا جان جور باشه. نه واقعیتش راستی است که ما مزاحم تان شدم اگر نه ما باور کنیم مزاحم نمیشدم. مشکل نیست لالا اکانت نمبر داری چیز داری برام بگو یا صرافی را میشناسی بگو بیادر ما در خدمت. لالا رحمان در جگرت نفس تشکر. این یک برنامه بود خدا ثابت ساختی و خدا جگر هستی. خودت دفعه نفر اول بودی با قرآن قبول کردی لالا رحمان. والا مبین جان تیگه بست دفعه که فعلا نماز کنی یک وضعیت آمده و وضعیت تمام افغانا و تمام برادرها مقصد خراب است. راست بگی راست بگی. وقتی یک هموطنت یک افغان ولو که افغان باشه فکر که بیخی یک نفر خارج از راست بگی انسان باشه فقط انسان باشه مهم مسلمان است کافر است ما شما خو انسانیت داریم جانا برام انسانیت جانا داریم. وقتی که یک هموطنت یک نفری که پیسه ضرور نیست به هر نوع کمکی ضرورت داشته باشه 100% ما شما به خود میکنیم. خدا خو ببینه که از دیگه نبینه خدا خو ببینه 100% ما چون چیده شناخته هستی و چون اگر چی ما خود خدام گپ و سخن ندارم چون چیده شناخته هستی زیادتر دمی رسانه و گپا دیده بود با او خاطر گفتم که سوگی مشکل نیست. جان جور باشه لالا رحمان جان جور باشه. دوستای گفتنی داری اینجا کاملا به خدمت است لالا. گفتنی ندارم فقط همی که تمام دست یکی شویم و اتحاد پیدا کنیم حداقل انسانیت داشته باشیم. اگر امرای کسی کمک نمیتونیم امرای افغانای خود کمک کنیم. اگر تمام گفتنی نتیم در جگرت نفس. تشکر لالا رحمان خیلی خوش شدم. باش که یک نفر دیگر هم اذیت کنیم. برو بیادر برو اذیت کنیم. رقم به دست میاری. بخیر باشی لالا بخیر باشی. خدا نگهدار. خب دوستای عزیز بدیدیم که دوستای ما عالی است ماشاءالله از هر لحاظ. ما اگر وقتش اگر 20 نفر هم زنگ میزدم اگه اوکی میکردن و ما هر کدامش 5,000 میدادن من میلیونر میشدم ولی نخواستم زیاد دوستا را اذیت بکنم. احتمال داره عمود قطع بکنه و به نظرشان فکر بد بیایه و احتمال داره که ما ویدیوشون اگر بگن نه من نمیتونم یا بگن ندارم یا قطع کنه برن باز ویدیوش با پست بکنم اونا ببینن ویدیو را که از ما از او گپای از اونا ویدیو میگرفتم باز احتمال داره خفه شون. از این لحاظ به خاطر همین ما برنامه را قطع کردم. گفتم بس سمقه که شما هم خسته نشوین. مریم جان هم زیاد شدن نمیتونه دیگه. دوستا لایک سابسکرایب بکنیم بل لایک هم بزنیم. مریم جان گفتنی داریم؟ خب بچه‌ها بس است دیگه بسیار زیاد خسته شدم. یک روز ما بلاگ پست نکردیم خاطر ازم معذرت میکنیم. طبیعت مریم جان لخ خوب نبود. صبام روز آخر ما است که به شفاخانه باید بریم دیگه. منتظر باشین چی میشه چی نمیشه. پس میبینیم شما رو با یک از بلاگ بعدی. خداحافظ. خداحافظ.